اصلا اگر راستش را بخواهی آخوند نیستم و این عبا و عمامه را به نقد و اقساط خریدم تا بتوانم به این وسیله نان مفتی بخورم و اصلا سواد ندارم که بدانم کتاب فقه و شریعت یعنی چه. به نام خدا، حکایتگوی داستان سیاست باغبان هستم. بهتر هنگام عصبانیت تصمیم نگیری، فکر کنی و سیاست به خرج بدی. یک روزی بود و یک روزگاری. در یک روز تابستان 3 نفر آدم هم فکر و هم سلیقه با هم همراه شدند و گفتند چند روزی به یکی از دهات می رویم و در سبزه ها و باغ ها گردش و خوشگذرانی می کنیم. یکی از آنها یک صوفی بود با کلاه درویشی و یکی به صورت ملایی بود با عمامه آخوندی و یکی سیدی بود با شال سبز و اینها از کسانی بودند که عادت کرده بودند کار نکنند و با مال مفت که از هر جا برسد روزگار بگذرانند. همراه شدند و از شهر فاصله گرفتند و به دهی وارد شدند. همه جا را تماشا کردند و یک سر به یکی از باغ‌ها که درش باز بود داخل شدند و چون کسی در باغ نبود زیر درختی منزل کردند و هر کدام قدری میوه از درخت‌ها چیدند و نشسته بودند و می‌خوردند و می‌گفتند، می‌شنیدند و می‌خندیدند. نزدیک ظهر بود که باغبان بیل به دوش از صحرا برگشت و وارد باغ شد و دید 3 مهمان ناخوانده با خیال راحت در وسط باغ دور هم نشستند و میوه می‌خورند. باغبان که در سرمای شب‌های زمستان درخت‌ها را آب داده بود و شب و روز زحمت کشیده بود تا حاصلی بردارد، از دیدن خونسردی و بیخیالی آنها ناراحت شد و خواست برود جلو و با داد و فریاد اعتراض کند و آنها را بیرون کند. اما پیش از اینکه خودش را نشان بدهد با خود فکر کرد اگر اینها آدم‌های سربراهی بودند که بی اجازه وارد باغ مردم نمی‌شدند و دست به میوه دراز نمی‌کردند و با این لباس‌های خوش ظاهر باعث بدنامی دیگران نمی‌شدند. از کار و رفتار آنها معلوم است که اینها آدم‌های بی‌حساب و مفتخوری هستند و بنابراین حرف حسابی هم سرشان نمی‌شود. این بود که با خود گفت من یک نفر تنها هستم و اینها 3 نفر گردن کلفت بیخیال و اگر اعتراض کنم ممکن است کار به گفتگو و زد و خورد بکشد و حریف آنها نخواهم شد. پس بهتر اول نقشه‌ای بکشم و تدبیری بکنم تا بین خودشان اختلاف بیاندازم و تنها کارشان را بسازم. باغبان تصمیم خود را گرفت و بیل خود را به زمین گذاشت و یک خوشه انگور از درخت چید و خندان نزدیک آنها رفت و گفت سلام علیکم، خیلی خوش آمدید، حال شما چطور است؟ آنها هم جواب سلام را دادند و چون می‌دانستند که کار بدی کردند از حرف باغبان تعجب کرده بودند و هنوز نمی‌دانستند دیگر چه بگویند که باغبان پیش رفت و نزدیکی آنها روی زمین نشست و دنبال حرف خود را گرفت و گفت خیلی عجیب است، امروز من تنها بودم و حوصله‌ام سر رفته بود و خدا شما را فرستاده که با هم باشیم و صحبت کنیم. خب حال شما چطور است؟ گفتند الحمدلله، بد نیست، ما هم می‌خواستیم شما را ببینیم، به دلمان برات شده بود. باغبان گفت خیلی خوش آمدید، اینطور هم که خوب نیست، فرش و اساسی نیاورده اید و راحت نیستید. خاطر مهمان هم پیش ما خیلی عزیز است. در ضمن این حرفها وضع و حال آنها را در نظر گرفت و دید از همه بی‌معنی تر صوفی درویش است. آن وقت رو کرد به صوفی و گفت بابا جان، من خیلی خستم، ولی در آن اتاق کنار باغ یک گلیم بزرگ هست. بی زحمت شما آن را بیاورید و اینجا پهن کنید و راحت بنشینید تا بعد برای نهار هم فکری بکنیم. به نظرتون باغبان چجوری این مفخورا را از باغش بیرون میکنه؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشین و ما رو لایک کنید. صوفی از جا برخاست و رفت که از اتاق گلیم بیاورد. آن وقت باغبان سرش را جلو برد و آهسته به سید و ملا گفت برادرها، من به شما 2 ارادت دارم، چون یکیتان ملا و اهل علم و مسجد و محراب هستید و یکیتان هم سید اولاد پیغمبر و قدم شما روی چشم ما، ولی معلوم نیست این صوفی درویش بیکار و تنبل و مفخور را برای چه با خودتان آوردید، چون او حقی به گردن من ندارد و اگر این یکی نباشد شما 2 نفر می توانید تا 1 هفته و بیشتر تا هر وقت که دلتان بخواهد همینجا بمانید و خودم از شما پذیرایی میکنم، ولی شرطش این است که من این آدم بیکار را بندازمش بیرون، بعد خودمان با هم میسازیم.
وسوسه باغبان در آنها اثر کرد و آن 2 نفر دیدند بد معامله‌ای نیست. گفتند حق با شماست آقا جان، ما هم از این درویش دل خوشی نداریم. او خودش زورکی خودش رو به ما چسبانده و حالا که برگشت اختیار با خودت است. هر کاری میکنی بکن. باغبان گفت خیلی خوب، من حالا درستش میکنم. بعد همه ساکت شدند و همین که درویش گریم را آورد، باغبان به او گفت ببین درویش، من با این سید و با این آخوند آشنایی قدیمی دارم و آنها مهمان من هستند، اما من از صوفی جماعت خوشم نمی آید و بهتر است تو برای خودت فکر دیگری بکنی. آن چند تا سیب را هم برای خودت بردار و برو به سلامت. برو جای دیگر، خدا روزی تو را جای دیگر حواله کرده. درویش که هوا را پس دید نگاهی به دوستان خود کرد و دید آنها سرشان را پایین انداختند و خاموشند و هیچ حرفی نمیزنند. ناچار سری تکان داد و با آنها گفت بسیار خوب، من میروم. معلوم است که شما با هم همدست شده اید، ولی با این وضعی که من میبینم، با این نارفاقتی که شما دارید، شما هم خیری از این باغ و از این باغبان نخواهید دید. آخوند و سید گفتند این دیگر به تو مربوط نیست. درویش هم راه خودش را گرفت و از باغ بیرون رفت. باغبان که دید سیاستش خوب از کار درآمد، چوبی برداشت و دنبال درویش رفت و پشت دیوار باغ درویش را تنها گیر آورد و گفت آدم بی انصاف، خجالت نمیکشی بی اجازه وارد باغ مردم میشوی و میوه مفت میخوری؟ کدام پیر و مرشد به تو دستور داده که مال مردم را بخوری؟ زود از اینجا دور شو که اگر دیر بجنبی مردم ده را خبر میکنم و بلایی به سرت میارم که تا آخر عمر یادت نره. و بعد با چوبی که در دست داشت حسابی به خدمت او رسید و او را فراری داد. وقتی باغبان از کار صوفی فارغ شد و برگشت و گفت انشاءالله که میبخشید، من اول نمیخواستم بزنمش، ولی چون زبان درازی کرد و ناسزا گفت خواستم درسی به او داده باشم. حالا یک چیزی شد و ما میتوانیم ستایی به خودمان برسیم. بعد آمد نشست و چپاقی چاق کرد و کشید. با خود فکر کرد حالا باز هم اینها 2 نفرند و من حریف هر دو نمیشوم. آن وقت صحبت را از سر گرفت و گفت ظهر هم نزدیک است و باید در فکر نهار بود. سید و آخوند گفتند نه عمو جان، ما میوه خورده ایم و سیریم، راضی به زحمت شما هم نیستیم، اصلا نهار لازم نیست. باغبان گفت جان شما نمی شود، ما اینجا این حرفها را نداریم، یک لقمه نان و پنیر هست با هم میخوریم. بعد رو به سید کرد و گفت آقا سید، قربان جدت، خانه ما نزدیکه، ولی آنجا بچه ها نمیگذارند بعد از نهار یک چرت بخوابیم. خوب است تو که جوانتری این زحمت را قبول کنی و به خانه ما بروی و بگویی باغبان میگوید ما 3 نفریم و نهار مال را بدهید و هرچه دادن بیاوری همینجا تا با هم نان و نمکی بخوریم. راه دوری هم نیست، دست چپ کوچه دوم، دست راست در 4م را بزن و بگو از باغ آمدم. باغبان میدانست که در خانه 4م کوچه دوم هیچ کس نیست. سید با شال سبزش رفت دنبال نهار. آن وقت باغبان رفت پهلوی آخوند نشست و گفت ببین دوست عزیز، من حرفی ندارم که چند روز یک آدم خوب و سالم را مهمان کنم، اما انصاف هم خوب چیزی است. من یک باغبان زحمتکشم، تو هم یک مرد مولای زحمتکش که باید مسئله نماز و روزه را به مردم یاد بدهی و به گردن ما حق داری. خب من مخلص شما هم هستم، ولی این سید جز این که شال سبز به سرش ببندد چه هنری دارد و چه کاری برای مردم میکند که مفخوری را پیشه خود ساخته؟ تازه معلوم نیست سید هم باشد و ممکن است شال سبزش دروغی باشد و همینها هستند که پیغمبر و امام را هم بدنام میکنند. پیغمبر کی گفته اولادش مفخوری کنند و رفاقت با اینجور آدما شما را هم از چشم مردم میاندازد؟ من وقتی او برمیگردد میخواهم چند تا کلمه حرف حسابی با او بزنم. خواهش میکنم بگذار حسابم رو با او روشن کنم و او را به دنبال کارش بفرستم. آن وقت جناب عالی 1 ماه گرمای تابستان رو همینجا بمانید. من از شما مسئله یاد بگیرم و شما هم استراحت کنید. آخر من میدانم که برای چه از شما پذیرایی میکنم، ولی نمیدانم این سید چه حقی دارد که بر سر باغ من و زندگی من خراب شود. آخوند که به طمع 1 ماه پذیرایی افتاده بود گفت حق با شماست، ولی آخر. باغبان گفت ولی آخر ندارد، تو کاری نداشته باش، من خودم درستش میکنم. سید رفته بود و در را زده بود و کسی جواب نداده بود و دست خالی برگشت و گفت هیچ کس در خانه نبود. باغبان جواب داد خیلی خوب، هیچ کس در خانه نبود که نبود،
اصلا میدانی آقا سید، من هر چه فکر میکنم میبینم با این آقای شیخ دوستی قدیمی دارم و دلم میخواهد بیشتر با هم تنها باشیم و از حال و روزگار هم صحبت کنیم. تو هم بهتر است آن سبد انگور را برای خودت برداری و فوری زحمت را کم کنی، چون اینجا زیادی هستی و میتوانی بری به سلامت. سید نگاهی به ملا کرد و دید سرش پایین است و خاموش است و حرفی نمیزند. فهمید که باغبان کار خودش را کرده و وسوسه‌اش در آخوند اثر کرده. این بود که سید به آخوند گفت: بسیار خوب، ما هم رفتیم، ولی جناب آخوند، این شرط رفاقت نبود که با هم بیاییم و حالا من تنها بروم و تو هم لال بشوی. آخوند گفت: من چه چیز میتوانم بگویم؟ باغ مال من نیست. باغبان گفت: همین است که گفتم. بله، باغ مال من است و آخوند هم مهمان من است و سرور من است. به هیچ کس مربوط نیست. تو هم از اول بیجا کردی که آمدی. حالا بفرما بیرون، وگرنه میدانم که چه باید کرد. سید گفت: باشد، ولی دارم میبینم که آخوند هم با سروری و آقایی و دوستی قدیمیش خیلی از این مهمانی نخواهد دید. خدا حافظ. رفتم که رفتم. سید به راه افتاد و باغبان هم دنبال او رفت و همین که از باغ دور شد پس گردن او را گرفت و یک دست کتک حسابی به او زد و گفت: خیلی پررویی کردی. بی اجازه وارد باغ مردم میشوی و مال مردم را میخوری، بعد هم زبان درازی میکنی. اصلا بچه شتر شبیه شتر است، بچه شیر هم شبیه شیر است. ولی تو چه چیزت به اخلاق پیغمبر میماند؟ آیا جدت گفته که بیکار راه بروی و دست به مال مردم دراز کنی و مفت بخوری؟ یا الله، زود از این آبادی دور شو که اگر مردم ده از رفتارت با خبر شوند آبرو برایت باقی نمیماند. سید هم رفت. همین که سید دور شد، باغبان برگشت به باغ و در را محکم بست و بیل را برداشت. آمد جلوی روی ملا ایستاد و گفت: جناب آخوند، حالا رسیدیم سر حساب. حالا چرا حرف نمیزنی؟ ملا گفت: چه بگویم؟ باغبان گفت: بگو ببینم تو به چه حقی وارد این باغ شدی و دست به انگور و سیب و گلابی دراز کردی؟ من میخواهم بدانم در کدام کتاب دین این را نوشتند که بی اجازه وارد باغ و خانه مردم شوید و بی اطلاع صاحب مال در آن تصرف کنید. این را در کدام فقه و شرعیات نوشتند؟ یالا جواب بده، وگرنه با این بیل به حسابت میرسم. آخوند بدبخت که از این پیش آمد هاج و واج مانده بود گفت: در هیچ کتاب این را ننوشتند، ولی آخر ما 3 نفر بودیم و مهمان بودیم. من که تنها نبودم. من نمیفهمم آن تعارف‌های اول چه بود و این اوقات تلخی آخر چیست؟ باغبان گفت: اولا که 3 نفر نبودید. اگر 3 نفر بودید حالا هم بودید. شما هر یکی تنها بودید، همانطور که حالا تنها هستی. دیگر این که مهمان هم نبودی برای اینکه کسی تو را دعوت نکرده بود. حالا هم هر چه من میگویم باید قبول کنی. آن تعارف‌های اول مال این بود که من تنها بودم و تو 2 نفر آدم با خودت همدست کرده بودی و این اوقات تلخی هم مال این است که تو گناهکاری و من این بیل را در دست دارم و کسی که خودش به حساب خودش رسیدگی نمی کند دیگران باید به حسابش برسند. حالا چه میگویی؟ ملا گفت: هیچی، حرفی ندارم که بزنم. اصلا اگر راستش را بخواهی آخوند نیستم و این عبا و عمامه را به نقد و اقساط خریدم تا بتوانم به این وسیله نان مفتی بخورم و اصلا سواد ندارم که بدانم کتاب فقه و شرعیات یعنی چه. دوستان من هم آدم‌های عوضی بودند و هر کاری بکنی حق داری. چون من هم به طمع سورشرانی و تنها خوری رفقای خود را از دست دادم و سیاست تو سیاست خوبی بود. باغبان گفت: حالا که اینطور است پس حقت را بگیر. و با بیلی که در دست داشت صاحب عما و عمامه دروغی را ادب کرد و او را به زاری و خواری از باغ بیرون کرد و در را بست و آن وقت چپاقش را چاق کرد و با خیال راحت نشست و حلقه های دود بود که به هوا میفرستاد. امیدوارم از شنیدن این داستان لذت برده باشین. لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و با لایک هاتون ما را برای ادامه مسیر حمایت کنید. دوستیمون پایدار.